خوش اومدید به پارت دوم داستان بازی ترسناک. لایک و کامنت فراموش نشه و بریم و ادامه داستانو بشنویم. از جام پا شدم و یه لحظه احساس گیجی کردم. چشام سیاهی رفت و چند ثانیه‌ای تو همین حالت موندم. هوا داشت تاریک می شد و بازم اتفاقا میخواست تکرار شه. از اتاقم که خارج شدم سایه سیاهی جلوی دستشویی دیدم. به محض اینکه دیدمش غیبش زد. آروم رفتم سمتش که دیدم در گوشم یه نفر زمزمه کرد: بازیمون پایان نداره، حسابی خوش باش. دستمو سری گذاشتم رو گوشام که حرفای چرندشو نشنوم، ولی دیر بود. چیزی که باید و شنیده بودم. نمیدونستم چی در انتظارمه، فقط باید صبوری میکردم و مقابله. رفتم سمت هال، دیدم کسی خونه نیست. یکم پیش بابام بیدارم کرد، غیبشون زده. از پنجره بیرون نگاه کردم که دیدم بیرونن. رفتم سمت آشپزخونه که آبی به دست و صورتم بزنم. احساس خفگی میکردم و انگار گاز نشتی داشت. سریع پنجره و در بالکن رو باز کردم و دنبال صدای نشتی بودم. تو حال گاز لوله بخاری بود که باز بود، ولی کار کیه؟ شاید کار همین ارواحه که میخواست بازی کنه. این ارواح میخواست با من بازی کنه، نه اینکه گازو باز کنه و هممون رو به کشتن بده. همینطور با این اتفاقات کلنجار میرفتم و نگاه هم خورد به قبرستون. بازم همون شخص رو دیدم که رو همون قبر نشسته و تکونی نمیخوره، فقط داره به سمت من نگاه میکنه. مامان و بابام از اون یارو چند متر اینورتر بودن ولی نمیدیدنش. اینجا بود که فهمیدم به طور کامل روانی و جن زده شدم. نگاهمو ازش دزدیدم و از کنار پنجره پا شدم. چهرش از ذهنم بیرون نمی رفت. از پنجره اتاقم به قبرستون خیره شدم که یه سایه سیاه از پشتم رد شد. مطمئن بودم خیلی طبیعی بود و احساسش کردم. نور ماه هم به داخل میتابید و یه ته‌نوری اتاقمو فرا می گرفت. پشت سرمو نگاه کردم که دیدم در اتاقم بازه. با تعجب و چشمای درشت نگاه می کردم. در اتاقم که بسته بود، چطور ممکنه؟ شاید بابام در رو باز کرده، ولی اون از این عادت ها نداشت. سرمو از لبه در بردم بیرون که بازم سایه رو دیدم. داشت به طرف هال میرفت. سایه بلند بود و احساس کردم که انگار بابای ریحانه است. با ترس و ضربان تند قلبم آروم رفتم دنبال سایه. همینطور خیره شده بودم و نگاش میکردم. انگار شخص واقعی تو خونمون بود. سایه‌ای که دیده بودم یه آدم واقعی بود. نزدیک و نزدیکتر شدم. انگار داشت حرف میزد. گوشمو تیزتر کردم که دیدم واقعا داره حرف میزنه، ولی کسی روبروش نبود. انگار به یه بعد دیگه رفته بودم. چیزی که میدیدم باور نکردنی بود. کسی به جز اون نبود، ولی صدای حرف زدن چند نفر می اومد. به زبون نامفهومی حرف می زدن و اصلا متوجه حرفاشون نمی شدم. اونا می گفتن و این شخص هم تایید می کرد. اون لحظه اصلا به فکرم نرسید که بابامو بیدار کنم. کنجکاو بودم و عقلم در این باره قد نمی داد. بعد چند ثانیه برگشت به سمت عقب. منم سریع برگشتم تو اتاقم و رفتم تو تختم. پتو رو کشیدم روم و تکون نخوردم. صدای نفسهاش رو واضح میشنیدم. درست بالا سرم بود و پتو رو از روم کشید کنار که با جیغ بلند همراهیش کردم. بابام بیدار شد و سریع اومد اتاقم و لامپ رو روشن کرد. چیزی که دیده بودم اصلا قابل باور نبود. بابام گفت چی شده هستی؟ زبونم قفل شده بود. به زور میتونستم حرف بزنم. گفتم بابا الان یه نفر بالا سرم بود. پتو رو کشید کنار. چهرش ترسناک بود. دقیقاً شبیه بابای ریحانه بود.
تعجب کرده بود و گفت خب اینجا که کسی نیست، حتما خوابی چیزی دیدی عزیزم. گفتم نه خواب نبود، باور کن، واضح می دیدمش. گفت باشه شبو بخواب، صبح میبرم پیش دعانویس تا یک کتاب برات باز کنه. گفتم باشه. به حرفش گوش کردم و شبو خوابیدم. از شدت لرزش و ترسی که داشتم به زور خوابم برد و با استرس شبو گذروندم. صبح شد و بابام سر کارش نرفت و با هم رفتیم پیش آقا میرزا. شناختی ازش نداشتم ولی بابام میگفت که کارش درست و خیلی یارو کمک کرده. رفتیم جلو درشون و در زدیم. یه پیرزن میان سال اومد جلو در رو باز کرد، مثل اینکه خانومش بود. بابام گفت سلام حاج خانوم، آقا میرزا هستن؟ گفت آره، کارتون چیه؟ بابام ماجرا رو بهش گفت و پیرزن گفت بفرمایید داخل. رفتیم داخل و آقا میرزا داشت اسفند دود میکرد. سلامی کردیم و نشستیم روبروش. ماجرا رو با آقا میرزا گفتیم و یه دعا نوشت و کتابی باز کرد. بهم گفت این دعا رو بذار تو گردنبندت و اصلا درش نیار، کم کم ازت فاصله میگیرن و بی خیالت میشن. به خدا اعتماد کن و هر شب چند تا صلوات و آیه های قرآنی بخون. به حرفش گوش کردیم و هرچی که گفته بود و عملی کردم. چند هفته گذشت و کم کم سایه ها ناپدید شدن. دیگه چیز ترسناکی نمیدیدم. چند وقتی بود که از ریحانه هم خبری نبود و اصلا نمیدیدمش. حدوداً 1 ماه این روند ادامه داشت تا اینکه تو مدرسه دیدمش. بهش گفتم چرا چند وقت نبودی؟ اولش تته پته‌ای کرد ولی بعد کلی سوال پیچ کردنش فهمیدم که باباش 2 هفته پیش مرده بود. رفته بودن شهرشون برای خاک سپاریش. گفتم چجوری شد که فوت کرد؟ گفت ایست قلبی کرد. از طرفی ناراحت بودم و از طرفی دیگه کابوس و سایه های باباشو نمیدیدم. شاید اون ارواح همین بابای ریحانه باشه. رفقا لایک و ساب یادتون نرو، کامنت بذارید که باعث دلگرمی ما بشه. تا داستان بعدی، خدا نگهدار.